از صبح منتظر موقعیتم که این ویدیو رو ضبط کنم واسه ابتدای ویدیوی چهارمم. تو خونه میخواستم این کارو بکنم ولی صدای باد میومد از پنجره و در و همه جا و یه صدای ریزی هم نمیدونم، احتمالاً الان داره میفته تو ویدیو. اگر صدای باد اجازه بده، یه صدای زوزه‌ای هم هست که چند ماهه یه کولر یکی از این همسایه ها این هست، ولی نمیدونیم کیه. ولی قطعا میرفتم بهش تذکر میدادم. حالا خلاصه این ویدیو در مورد ساخت تامنیل برای ساده ترین روشش با استفاده از AI. من گفتم منتظر این نمونم که باد کم بشه، برم تو دل باد و این ویدیو رو بگیرم براتون دیگه، ببینیم چی میشه. امیدوارم البته صدام بین صدای باد اصلا قابل شنیدن باشه. خیلی مخلصیم، بریم ویدیو رو ببینیم در مورد ساخت تامنیل تو یوتیوب راحت ساده با AI. سلام، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. من بهزادم و توی این ویدیو میخوام شیوه درست کردن یه تامنیل خوب برای یوتیوب رو باتون به اشتراک بذارم با استفاده از فیگما و ای آی. کاری که خودم کردم برای این دوتا پستی که منتشر شده اینجوری ساختم تامنیل ها رو و میخوام باهاتون به اشتراک بذارم و استفاده کردن از AI توی فیگما رو بهتون یاد بدم. پیش‌فرض من اینه که شما یه اکانت توی فیگما ساختید، دانش اولی در مورد فیگما اصلا مهم نیست، فقط یه اکانت داخل فیگما داشته باشید کافیه. وارد این صفحه اول که میشید خودش یه سری ریکامندیشن براتون داره. ریکامند هایی که توی کامیونیتی فیگما ترندن یا حالا به هر دلیل اینجا ریکامند شدن. شما بیاید این قسمت سیمو ریسورسز رو بزنید و خب اینجا میتونید سرچ بکنید. وقتی میخوای تامنیل یوتیوب بسازی خب خیلی راحته کار سرچت و میزنی تامنیل. چرا کارت راحته و چرا از این سرچ میتونی راحت استفاده کنی؟ چون موضوعیه که خیلی مهمه برای یوتیوبرها و قطعا محتوا در موردش زیاد هست. اینجا میتونی یه نگاه به طرحهایی که هست بندازی و بر اساس سلیقت یک یو بیس قرار بدی و میخوایم با استفاده از اون پیش بریم و یه تامنیل بسازیم. حالا من خودم این دوتا رو پسندیدم واسه همین توی خط اول برام اوورده اینها رو. بازم میتونیم جستجو بکنیم، ولی خب چیزی که توی اینا پسندیدم و خواستم استفاده بکنم این پترن های پشتش بود. یا مثلا توی این تصویری که اینجا توی یه دونه لیپس اومده رو دوست داشتم و میخواستم ایده بگیرم. ولی خب چیزای دیگه هم هست میتونید ایده بگیرید بردارید. مثلا حالا بهتره بیشتر فایل های فیگما دیزاین رو سرچ بکنیم و ببینیم فرمت های دیگه شاید یک کوچولو دردسر داشته باشه. بنابراین توی اینها جستجو میکنیم و حالا جذاب ترینش رو برمیداریم. مثلا این هم یک کادر باحالی داره میتونیم استفاده بکنیم، یا آره چیز دیگه بهش من نمیاد. خب حالا خیلی شانسی بیان یه دونه دیگه این باحاله. این رو هم باز بکنیم. وقتی باز میکنیم عملا میره توی اون جایی که این تمپلیت یا اون سمپل وجود داره و شما باید باز بزنید اوپن این فیگما و براتون باز میکنه. یه دونه فایل میسازه و براتون این فایل رو باز میکنه. من خودم یه فضای اختصاصی برای تامنیلام درست کردم، یعنی اولا برای یوتیوب چنلم اومدم یه دونه پروژه ساختم و توش پیج هامو گذاشتم. این پیج تامنیل هامه و عملا وقتی این تمپلیت رو پیدا میکنم میام هر چیزی از این تمپلیت رو دوست داشته باشم کپی میکنم با خودم میبرم اونور. الان از این خوشم اومد. حالا جنیسش مهم نیست، این رو برمیدارم. خیلی مبتدیانه فعلا
فقط اینا برمیداریم و یه ایده هایی میشه گرفت ازش، بد نیست. صرفا برای اینکه این مسیر رو با هم طی بکنیم، فقط از این فلشی که اینجا بود استفاده میکنیم و این بک‌گراندش چیه که اومده شبیه پازله. ببینید این اسم گذاری چقدر مهمه توی فیلم، که وقتی این اسم گذاری نیست من باید بگردم اون پازله رو پیدا کنم. مهم نیست، حالا میریم جلو. فعلا حالا من یه کامپوننت از این پیدا کردم، میخوام استفاده بکنم. بقیه چیزاش چیز معمولیه. کامپوننت هم که میگم منظورم اینه که یه تیکه، یه لایه از دیزاینش. اینجا هم کلی چیز باحال داره. خب این خودش خیلی کمک میکنه. راهی دیگه هم برای پیدا کردن اینها هست طبیعتا، ولی خب من اینجوری میرم سراغ دیزاین کردن و کار سریع انجام دادن. اوکی، این تا اینجا یه متریال پیدا کردیم، یکم ایده گرفتیم. حالا ایده ها رو از جای دیگه هم طبیعتا میتونید بگیرید، میتونید تو خود یوتیوب بگردید و هر چیز مناسبی دیدید استفاده بکنید. یه نکته خیلی مهم هم در مورد تامنیل ها که وجود داره اینه که تامنیلتون به شدت باید ساده باشه. حالا این که میگم به شدت باید ساده باشه، منظور این که خیلی شلوغ بلوغ و با جملات عجیب غریب و اینها نباشه. و حالا برای سریع کردن مسیر ساخت تامنیل میخوایم از فیگما و AI استفاده بکنیم. خب کلی چیزای متنوع اینجا داریم، آیکونای جذاب و جالب اینجا داریم. میخوام یه دونه فریم بسازم. اول میام اینجا یه دونه فریم رو میزنم، اینجا انبارش رو میاره. توی قسمت پرزنتیشن یه دونه اسلاید 16 نهم انتخاب میکنم که سایز مناسبی به نظرم. و بعد به این فکر کنم که ببینید من توی اون تامنیل قبلی که ساختم یک گرادینت استفاده کردم توش. اینجا هم میتونی فیلش رو بری داخلش و قسمت گرادینت اینه. تول تیپش رو نشون میده وقتی روش هاور میکنی و در 1 ثانیه نگه داری. بعد میای این قسمت یه رنگ انتخاب میکنی، مثلا این یکی برای آموزش میخوام تامنیل بسازم برای این ویدیو، مثلا همین ویدیو تامنیل میخوام بسازم و توی فیگما هم هست. شاید بریم سمت بنفش، البته لزوما بنفش واسه فیگما شاید نباشه. بعد جای این نقطه رو که عوض بکنی، حال و هوای اون گرادینت تو میتونی تنظیم بکنی و مثلا من میگم خوب. اوکی، میخوام عکس اضافه کنم. عکس خودم رو بیام توی گالری طبیعتا. یه عکس فام دارم، اینو بذار اضافه کنم یکم بخندیم. خیلی عجیب افتادم تو این عکس، یه ابرو بالا دادم، عجیب. عموما من اینجوری نیستم. از این استفاده کنم. خب رسیدیم به قسمت هیجان انگیز قضیه، یعنی استفاده از AI. این گزینه‌ای که اینجا می‌بینید اکشن ها، توی این کلی AI داره و میتونید ازش استفاده بکنید. اول از همه بیاید یک کار جذاب بکنیم. ببینید یکم پیکسلا، یکم که نه پیکسلا کامل پیدا. توصیه نمی کنم اینو، صرفا برای ماجراجویی توی AI از این گزینه استفاده کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. نمای کلی اینطوریه، لودینگش برای اینکه کارش رو انجام بده به این صورته و ببینیم چه تغییری رخ میده بعد از این ارتقایی که میخواد انجام بده. ارتقا رو انجام داد، اوکی، یکم بهتر شد. میتونیم حالا اینو 2 مرتبه انتخاب بکنیم، بیایم تو اکشنز دوباره و یه گزینه داره ریموو بک‌گراند. ریموو بک‌گراند رو میتونیم بزنیم و به این صورت عکس ما آماده است برای این تامنیل عزیزمون. میتونیم یکم بزرگترش بکنیم. شیفت رو حتما نگه دارید و بزرگ بکنید. اگر شیفت رو نگه ندارید ریشیوش به هم نمیخوره، چون اینجا به این صورت قفل بود. ولی اگر که قفل نباشه همونطور که میبینید ریشیوش به هم میخوره. پس این رو به صورت لاک نگه میداریم. حالا من شیفت و عادت دارم همیشه نگه میدارم. این آقای محترم رو میذاریم این گوشه تصویر مثلا
خب بریم سراغ این جینگولک هایی که اینجا داریم و ازشون استفاده بکنیم. فکر میکنم مثلا از اینا برداریم، نه یه خورشید برداریم، سلکتش میکنید، آلت رو نگه میدارید، کپی میکنه و میاره اینجا. اینو مثلا قرار میدیم اینجا، سفیدش کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. اوکی قشنگه. بعد این رو هم آلت رو نگه میداریم، میکشیم اینجا. اوکی این رو سفید کنیم، دوره سفید به چشم نمیاد، بریم سمت زرد و طلایی و اینها. اوکی اینم اینجوری شد. یه نوع ستاره بذاریم اینجا، یه رنگ بهش بدیم قرمز. این ستاره دارید زردش کنیم، مثل اینکه یکم کانسیستنسی توی طرحمون باشه. اینجا رنگ رو می‌دوزم که کد رنگیشون یکی باشه. اوکیه. خب از این جینگولک های دیگه هم میتونیم استفاده بکنیم، یعنی توی اون تمپلیت ها بگردید، از این جینگولک ها پیدا بکنید و مثلا کپی، مثلا که نه دقیقا کپی و پیست میاد اینجا و خیلی هم عالی. حالا من میخوام اینو انتخاب بکنم، میتونید کنترل رو بگیرید، انتخاب شد و حالا جابجاش کنید. یا اینکه اگر میخواید هی این کنترلر رو نگیرید یا هی این تو دست و پاتون نباشه، میتونید بیاید اینجا اینو لاک کنید، دیگه تو دست و پاتون نیست و میتونید بقیه چیزا رو استفاده کنید. هر تیکه ای از تامنیلتون رو فکر میکنید باش کاری ندارید، میتونید لاک بکنید و مثلا میدونید دیگه ثابته، میخواید تو دست و پاتون نباشه میتونید لاک بکنید. خب برای نوشته توصیه میکنم حتما اولا از فونت رایگان استفاده کنید، یا اگر میخواید یه فونت حرفه‌ای بگیرید برای تیتر نوشتن و اینها خریداری کنید، قیمتی نداره، عموما 200 یا 300 هزار تومان میتونید یک البته امروز میتونید یه فونت خوب بگیرید. من از فونت راستین استفاده کردم، میتونید سرچ بکنید بهترین فونت برای تیتر تامبنیل یوتیوب، کلی براتون چیز میاد. و یک بار که یه متنی رو نوشتم دیگه اون تکست رو برمیدارم اینجا و اضافه میکنم. منتها خواستید تکست اضافه کنید با اینه دیگه، اینو میزنید و تکست رو اضافه میکنید و فونت و همه چیز رو ست میکنید. خب یه نوشته هم اینجا داریم. یه چیز دیگه هم جذاب نشون بدم و بعد دیگه تمام. یه همچین چیزی اگر بخوایم داشته باشیم چی کار باید بکنیم؟ اگر بخوایم یه همچین چیزی توی تامنیل اضافه بکنیم، اولا یه تصویر که میخوایم، مثلا من همین اینو بردارم انتخابش کنم، البته این ایمیج، این الان ایمیج رو بخواد انتخاب بکنه، این الان طرح زیریه، نه ایمیج خود تصویر من بود، انتخاب بکنم میارم اینجا. اینو فرض کنید بخوایم بذاریم توی یک دایره چیزی، چی شد؟ برق نرفت، ولی فکر کنم پام خورد به سیم، نور رفت. یه لحظه درستش کنم. خب اینو میخوایم بندازیم روی دایره چیزی. دایره ها رو طبیعتا باید بکشیم، شیفت رو باز من نگه میدارم و دایره رو اینجا آماده میکنم، لیات این دایمنشن رو ثابت میکنم و مثلا به عدد روند خیلی علاقه دارم، عدد روند برش میذاریم 450 که کوچیک‌تر بشه، حالا 600. اوکی تا اینجای کار. چند تا راه وجود داره، هر چند تاشو من دوست دارم بگم، دو تاشو میگم. یکیش اینه که از ماسک استفاده بکنیم، یعنی این تصویر رو بذارید اینجا، باید بیاد روی اون چیزی که میخواید روش قرار بگیره. این دکمه‌ای که توی اسکرین توی ادیت براتون میذارم، کروشه یا آکولات بسته رو میزنید میاد رو، کروشه یا آکولات بازو بزنید میره زیر و این قسمت رو نگاه میکنید، توی اینجا عملا شما دارید جابجاش میکنید اون لایه رو. خب این وقتی میاد اینجا جفت لایه ها رو انتخاب بکنید، جفت آبجکت هایی که اینجا دارید انتخاب بکنید و خیلی راحت بزنید روی ماسک. منتها الان یکم دستتون بسته است، اگر بخواید شبیه این چیزی که اینجا درست کردم یه بکگراندی بدید به
اون الیپسی که دارید، اون دایره‌ای که دارید یکم سخت میشه کار. خب چیکار کنیم؟ بهتون میگم. چی شد؟ من فقط دایره رو جابجا کردم، کل اون ماسک رو جابجا نکردم. کاری که میتونیم انجام بدیم اینه، اون تصویری که میخوایم رو میتونیم اکسپورت بگیریم، یعنی حالا این تصویر رو اکسپورت بگیریم بذاریم توی دسکتاپ یا هر جایی که میخوایم. بلاک چرا بلاک نکن؟ خب میذاریم توی دسکتاپ و باز یه دونه الیپس برمیداریم، درست میکنیم، اندازش رو میکنیم چند گفتیم؟ 600 بود. این که پوزیشنشه، اشتباه انتخاب کردم. اندازش اینه، لیاوت دمیج میکنیم 600 اندازه رو. و توی قسمت فیل اینجا روی این رنگی کلیک بکنید، منوش براتون باز میشه و اینجا میتونید دکمه ایمیج رو بزنید، یعنی گزینه ایمیج رو انتخاب بکنید و آپلود فرام کامپیوتر و این بود یا اون یکی بود، الان اینو ذخیره کرده بودم. این رو بذارید اینجا که حالا دایمنشنش خوب نیست، دوست ندارم دچار دردسرهای بیشتری بشم، همون عکس خوبه رو انتخاب میکنم، جای گزینه ای میکنم، عکس خوبه الان اومد اینجا. خب این الان یه فیل داره که عکس توشه، خودش هم دایره‌ایه. اینجا ببینید لایش به فرم الیپسه. میتونیم یه فیل دیگه اضافه بکنیم و رنگ بدیم، ولی اینطوری شد، یعنی یه رنگی دادیم ولی رو کد کاراکترمون هم اومده. چیکار کنیم؟ توی همین قسمت فیل این رو جابجا میکنیم، میندازیم زیر، درست میشه. و حالا واسه این رنگه میتونید یه گرادینت انتخاب بکنید که یکم جذابترش بکنه و جای گرادینتتون هم مثلا یه جوری تنظیم بکنید که دوست دارید و تمام تقریبا. آره همین. این هم میتونید بذارید اینجا مثلا. چقدر رنگش شبیه ترانسپرنت فکر کنم. آره ترانسپرنسیش 20% این باید بکنیم 100% که وقتی اینجا میاد اون بنفشه رو نشون نده. یه نکته دیگه حتما حواستون باشه، اون فریمی که درست کردید تمام این چیزهایی که اینجا دارید باید داخل این فریم باشه. اگر داخل فریم نباشه اینو میاد اکسپورت بگیرید، دچار مشکل میشید، یه تیکش رو اکسپورت نمیگیره. خب این فریم رو من کامل دارم. اسم براش باید بذارید قاعدتا تام نیل سامپل for the third video مثلا. خب اینجا میکروفونم یه جایی گذاشتم که زیرش هم برای اینکه صدای تایپ رو منتقل نشه به میکروفون کلی چیز گذاشتم، دستم باید بزنم و قطعا توی این ویدیو خیلی پیرهنم عجیب غریب میفته نداره. این هم جزء تجربه های این ویدیو که ضبط کردیم. و آخرین تیکه از استفاده از AI اینه که شما این آبجکت یا حالا فریمی که اینجا ساختید و تمام اجزایش رو گذاشتید، ببینید پر اجزا، اینا ممکنه کلی اجزا زیرش باشه. باید حتما توی نامگذاری دقیق باشید. باید حتما این که میگم برای اینه که اولا همه چیز ترتمیز باشه، بعد میخواید یه چیزی رو تغییر بدید با اسم سریع بشناسید چی کجا بود و اینها، مثل من نشید. اینجا میخواستم اکثر انتخاب بکنم، بعد هی داشتم بین اینا میگشتم خب این ایمیجه یا این ایمیجه. بهتره که همه چیز ترتمیز باشه و اینجا هم از AI استفاده میکنیم. یه دوره ای بود پروداکت دیزاینرها چالش این داشتن که او بشینم حالا لایه ها رو اسم گذاری بکنم. هنوز هم هست این چالش، یعنی درست AI راحت ترش کرده ولی یک کوچولو هنوز باقی مونده تا جایی که بی‌نیاز بشیم از این کار. خب یه دونه گزینه دارید اینجا rename layers، اگر هم پیداش نکردید که اینجا بنویسید rename layers، این کنارش هم حتما باید AI باشه. میزنیم و این کنار رو نگاه کنید سمت چپ. آره فقط اومدم اونو تایتل عوض کرد گذاشت تایتل، بقیه چیزا رو عوض نکرد. واسه میگم قطعا
کار داره هنوز. همین تامنیل خوب بسازید برای ویدیوهاتون و موفق باشید. مخلصیم. خدا نگهدار. خب سلام، امیدوارم خوب باشید. این پشت صحنه ویدیو چند تا چیز یاد گرفتم، سعی میکنم سریع بگم. اولین نکتهش اینه که نه خودم اینجاست، دوتایی بگیریم. اولین نکتهش اینه که اون ویدیویی که توی باد گرفتم رو به هر حال میخوام استفاده بکنم، ببینم بازخورد چیه، بعداً بهتون خبر میدم. نه بود. بعد نکته بعدی، توی ضبط ویدیو اصلا قبلش مباحثی که میخوام بگم رو تمرین آنچنانی نکرده بودم و فقط اومدم دوربین رو روشن کردم، کمتوسی رو روشن کردم یعنی، و شروع کردم ضبط کردم و شد 20 دقیقه و میخوام ادیت هم نکنم. یه چیز دیگه الان یادم اومد میگم، و میخوام ادیت هم نکنم ولی 20 دقیقه مناسب نبود و دوست داشتم تمام ویدیوها هولوش 10 دقیقه دیگه، آخرش 15 دقیقه باشه و فکر میکنم در آینده قبلش یه مقدار روی این موضوع کار بکنم. اینم از این. نور رو یه چند تا ویدیوی یوتیوب دیدم و توی این ویدیویی که ضبط کردم، اونی که تو باد بود، نه اون یکی که پشت سیستم بود، یه سیستم نور چیدم که حالا جلوتر، هر چقدر جلوتر بریم و چیزای دیگر تجربه کنم بهتون بازخورد میدم که آیا خوب بوده خوب نبوده. البته بازدیدها شرطه و اگر به دیتای قابل قبولی رسیدم حتما این کار میکنم. یکی از دوستانم بهم پیام داده بود، گفته بود که توی دوربین کم نگاه میکنی و به مخاطب احترام بذار، بنابراین من دیگه سعی میکنم تو دوربین نگاه کنم. اینجا هم چون سلفیه هی حواسم به خودم توی اونجا بود، ولی دیگه قول میدم از این به بعد مستقیم به دوربین نگاه بکنم. نکته دیگه‌ای به ذهنم نمیرسه و امیدوارم که موفق و مؤید باشید. این سری واقعا نویز صدا و نور واسم مهم بود، ببینم خروجی چی میشه و تجربه‌ای هم که کسب کردم اینه که حتما بس دیگه یاد راست افتادم تو فرندز. There are 3 primary theories concerning sediment flow rate. Each of these theories can be further subcategorized into حتما یادم رفت. یه پلن داشته باشی. اینم طولانی شد 2 دقیقه. نمیخوام تجربه ها بیشتر از 2-3 دقیقه بشه. مخلصیم. وقتتون بخیر.